دوستان کس کیرخور من اومدم خونه خاله کس دغدغه‌ام داره ماهی سرخ میکنه. میخوایم دارچین دود کنیم که خونه بوی کس شماها رو نگیره. تا آموزشای بعدی کیر تو حلقتون. کسوهای دو عالم، کس پلاسیده ها، خایه شکمپر درست کردم. توی که دستت به کس و کونته، اون شوهر کس مشنگت میگه غذایی درست کن، میگی چی؟ بلد نیستم، من فقط بلدم بگم. عرض تهیه کسچین برنج همراه با لایه های کس. کسوهای خراب، عدس پلو با کس خوک درست کردم واسه توی که همینجوری عدس و برنج رو میریزی رو هم، میدی به اون بچه تو شوهرت مثل گوسفند میخورن چیزی سنبل میکنی. ادعای کدبانویی تو زحمتت هم میشه. کس چاشوا کیرزا قاسمی درست کردم. این یه غذایی هستش که میرزا تو شمال با کیرش درست میکرده. خانمایی که کاسشو بوی پنیر لیقوان میده، توی دست لای کست نمیکشی، همون برا.